و بسیار شیک زندگی ایدئال و سیب سبزه. به افتخارشون یه دست خیلی قشنگ بزنید. و همچنین آقای اکبر نژاد که هیچ کار است. چیزه نه در بانک قوامین تی میکشه. نه یه خاطره برام تعریف کرد. گفت حسن یه روز آقای اکبر نژاد صبح زود رفته بود بانک قوامین، شیشه رو ندیده بود، خورده بود به در شیشه. گفت واخ چه امروز هوای سفتیه. نمیشه هیچ کارش کرد. خب آقای حسینیان من بیشتر از این مصدق اوقاتون نمیشم. من درخواستی داریم ها. جان یه درخواستی داریم. درخواستی دارم اجرا میکنم. آره گفتن که اگر ممکنه آقای ریوندی یه سری شبکه 4 هم برن. یک استاد بسیار عزیزی در شبکه 4 حتما باش آشنا هستید. من میخوام که با کسب اجازه از حضور این استاد آقای ریوندی یه بخشی رو برای ما صدایشون رو تقلید بکنم. بله من که منظورتون رو نفهمیدم. نمیگم دیگه خودت عزیزان من تحچهرم به دکتر علی شریعتی شبیه. برای چی میخندید؟ مثل که باورتون شده من خلوچلم نه؟ عزیزان من یک انسان تحصیل کردم، اما اون بزرگوار اندیشمند کجا؟ من کجا که باید با شماها رفاقت کنم؟ واقعا جای تأسف نیست؟ نیست. من گفتم دکتر علی شریعتی یک جمله زیبا از این دانشمند خدمتتون بگم در خصوص همین امشبی که دور هم بودیم. دکتر علی شریعتی میگوید قدر لحظه های با هم بودن و کنار هم بودن را نیک بدانیم که پس از این سالیان سال به اجبار زیر زمین کنار هم خواهیم خفت. به یاد دکتر علی شریعتی دستی با شکوه بزنیم. روحش شاد. لب کارون ملبانان ملبانان بیا آقای ریوندی خواهش میکنم منو کنترل کنید. خب آخرین درخواستی آقای اکبر نژادم انجام میدم. میریم شبکه 4 میشنیم پای صحبت‌های ارزشمند فیلسوف گرانقدر جناب آقای دکتر الهی قمشه‌ای و از بیانات ایشون استفاده میکنه. آقای دکتر خواهش میکنم برنامه روی آنتنه. پرسید یکی من که معشوق تو کیست؟ به چی میخندید؟ گفتم که فلانیست. منظور تو چیست؟ به افتخار جناب آقای دکتر الهی قمشه‌ای دست قشنگی. بی نهایت سپاسگزارم از همه شما. آقای حسینیان من درس پس میدم خدمتتون. اگر حسن آقا رو من نه اینجوری نگه من یه معرفی کنم. حسن آقا اولا واقعا یه چهره تحصیل کرده است. ایشون دبیره، یعنی حرفه شریفش معلمیه. لطفاً به افتخار لبخندی که آفریده و به افتخار حرفه شریفش دست قشنگ بزنید به افتخارش. این تا اینجا که شما یه خود بیشتر باهاش آشنا بشید. بعدش هم خدا دوستش داشته یه درجه‌ای بهش داده و اون درجه شاد کردن دل دیگرانه که به نظر من از هر درجه‌ای شریفتره. به خاطر این درجه الهی هم یه دست دیگه به افتخارش بزنه. زنده با. خیلی متشکرم. خیلی متشکرم. در اوایل فصل زمستان وقتی تو این گونه از من تعریف میکنی روی صحنه احساس غرور به من دست میده، مخصوصا در جشن بسیار ارزشمند بانکی معتبر چون بانک قوامین. بسیار متشکرم. خیلی ممنون. دوستان عزیز خدا رو بسیار شاکرم از اینکه در این شب‌های عزیز سعادتی بزرگ رو نصیب بنده کرد که بیام در حضور شما عزیزان که بسیار فرهیخته و ارزشمند هستید ایفای نقش کنم. قدر لحظه های شادیمون رو نیک بدانیم که انسان سخت میخنده و شاد میشه و به سهولت اندوهناک میشه. صاحب تبریزی میگوید دامن شادی چو غم آسان نمی آید به دست، پسته را خون میشود دل تا لبی خندان کند. یک ایدی